خانه ما دیگه از خانه ما Oh,
我的天哪！要给我想啊！گرچه در خلوت راز دل ما کس نرسید همه جا زمزمه عشق نهانه من و توست من و توست من و توست لا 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 La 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 la
آب آتش را دو من دلیلم هم بمونه چه بریم اون Türkiye arasında mı? Türkiye. Güzel. Bizde ne istiyorsanız tavuk yeniden نه این بهتره من که میدانم
بیا برو بیان برید اینا سوار کجا میری؟ بابا میگم ما رو فرستاد اونجا. به ناموس اینو بیرون نبرید. یه کاری میکنم جای کسی رو صورت